تحلیل مانیتورینگ فعالیت گروه زنایی که با مرغ تخت تامین کرده شدن این منتظم از طرف متخصصین مرکز مورد مشاهده مانیتور قرار میگیرد. اون تحلیلی که از طرف متخصصین مرکز گزارنده شد خوشبختانه نشون دادن که اون سرشمار مرغی که ما قبلا تامین کرده بودیم از طرف خود هم خواجگی و خانواده ها یعنی که سرشمار مرغ یعنی سرشمار استحصال تون زیاد گردید. ما در اینجا سلاید داریم که وابسته به هر یک ناحیه گروه هر یک خانواده چقدر تخم استحصال کرد، از این شمار چقدر برای استعمال خانواده استفاده شد و چند مقدار برای بلند برداشتن درآمدزایی اهالی خود خانواده به فروش گذاشته شد و این یک نتیجه خوبم نشان داد استفاده یعنی مرغ تخمده و این سرشماری که ما قبلا داده بودیم از روی طلباتی بودیم که اون خودی بایتوری از روی طلباتی پرورش مرغ پس از یک چند سالی استفاده باید که حتما عوض کرده شود تخم خودی هم مرغ این چهاربین از طریق خودی ما گوییم که خانواده اجرا کرده می شود. یعنی بعد پس از 3 سال خودی هم خانواده میتونه مرغش فروشد و در جاش یعنی که مرغی نو خریداری کنه با استفاده برای یعنی که تکرار 3 سال یکم فوند دیگرش از طریق مرکز تامین کرده شد یعنی که مرغ خوراکی یک چند ماه استفاده استحصال تخم و استحصال مرغ از طرف خودی اهالی نظارت اجرا کرده می شود و حسابات مانیتور از طریق متخصص مرکز منتظم برده می شود. نه تنها مرغی که ما تقسیم کردیم مانیتوری میکنیم این چنین گوسفندایی که ما با زنها تقسیم کرده بودیم چقدر نسل زیاد شد هر 3 ماه پس حسابات با ما روان میکنن. نظارت نه تنها از طرف ما است این از طرف جمعیت چراگوی استفاده برندگان حتما بوده می شود.